بچه جان اقا تیار نشده الان بیشتر ندارم. چون من فقط چیزای با مزه میخورم بگو فقط آبشون سغیره گوش کن که کلام شدی و پلیا شدی و کارگر شدی بقیتی اوچت میه چیزای با مزه میخوری ای همش تربیه خود مومم ای خیلی میخوره او خیلی میخوره گوده که دروزت را چی مونده ای خیلی گپا السلام بچه جون السلام بچه جون مسید کنم بگی من برای تا شیرینی اومردم اومردم رفتیم السلام بچه جون و علیکم بچم بیو اومدی بچم میشه ای کار اومدی بفرش شدی و فکرم بشنه نه اوچه کارو خیلی زیاد بود اما سلام بچه جون چی خیلی من برای بچم مندرین آورد شیرینی گفت بچه من غم نمیتیه تا بچه جون نه موندر شدی بچه من گشنمی نه قدر گشنمی نه زنه کوکای من خونه بر بچه هم درده شیرینی آوردم بر بچه این مقام بچه جون داری بچه خشرو میمرم اخی داری بچه خشرو میمرم خیلی نمیده هیچ کنه داره اخی بچه جون جون مونده بچه جون میرم در خونه خوب میرم سهر با مجلس داریم ماری بچه با حضور بچه با حضور برا بچه جون دارم میریم بچه جون خوب میریم زنک نه بای چیده خواهران چون تا چند روزای اخیر بینسته نگشت نیستی اما ساز بگم کاملی نداری اخیر؟ نه محمد جان بابا چی با بچه هم تو خراب شده استی؟ اگم جدا نکنم نه چی با خراب شده استی؟ ها؟ بابا جان نگفتی مامان چیزایی با مزه میخورم و ماما اوچم خود مدکنم چی خیلی؟ خیلی ماما اوچم خود کنم محمد نمیمونه مگه کایی که کلان شدی ماما مگه کایی که کلان شدی با کار که بخر محنت که با بخر بیار با بخره کتیو جان بچه جان خیر بیا یه چه کنم بله من خوردم میره بچه کار هستی بله بچه جان بله بچه خدوانی مجلس دارم خوب بله خوب ها پیش برتک ای کای بازی تا با سلواتی های بچه من میگیرم میگرورن اینجا بختون صاحب شده نه بچه من در میبره یا درم چیزو رو میره بجا میکنم ابی دیروز شده دخته افتاب برو اومد اوچه بچه بازی کده نشینی یک کارو گیری خونه رو کنی اخی تو کار میگردی ابی شده دخته او بچه تو کار نرفتی؟ اوچه بخدو من خیلی باور نداشتم فرزندی من حتی میگفت که من گرسنه در این خونه ام ما دختری مردک آوردیم در خدمت تو اوچه جان باید همین فرزندی خود نگاش کنی من نفهمیدم که امانت مرا اینقدر غم میتی فرزندی مرا اینقدر غم میدلی اوچه جان بچه‌م خیلی مادر حق داره یکون گپ بزنه یکون گپی بیزیب نگفتم من این رحم میکنم اوچه جان پول میارم سوقاتی میارم که زن و فرزندی من مادری من درسته نمانم دیگه نفهمیدم که مادری من چگونه انسان بوده همین خیلی که باشه این همین خانه و دره که خریدم نصیبت کنم
من زن و فرزند ما گرفته الوهیده زندگی میکنم در همین خونه تا بیستو زندگی خده بس بدگیست وای بچه ما را توقع میمونی در این خونه کمو مخدم توقع چی کنی کنی ای بچه هم بون کلی بد نکنم و خیلی نصیحت میکنم فقط علیمی گوش کنم من زنی هستم که همیشه در سکوتم فریاد کشیدم زیرا زمانی که به این خونه قدم ماندم نه پدر داشتم نه مادر به مهربانی مادر نیاز داشتم مادر تو مادر من است مادر تو بودنش در این خانه یک دعوت بزرگ است تا هست خاک پایش را بالای دیده میمونم او نه تنها مادر تو مادر منم هست مرا ببخش دختر جان مرا ببخش من نفهمیدم که با این گپون با این کارون اینقدر دلی تر رنجوندم بچم با جای دخترم باشه بچم بچه جان اینجا بیا بچه جانی روی خدا مرا ببخشید بچه جان بچه جان شما هم مرا ببخشید من حقی نداشتم که برای با صدای بلند سخنهای قبیح بگویم بخشش بچه جان